امروز قراره در مورد تغییر تایپ داده‌ای صحبت بکنیم و در مورد تغییر اسم ستون‌ها صحبت بکنیم و ببینیم چجوری میتونیم تو بخش دیتا سورس از این گزینه استفاده بکنیم. بزرگش بکنم. ریموت فیلد نیمش چیه؟ حالا اگه من اینجوری بهتره. ریموت فیلد نیمش چیه؟ و شما اینجا میتونید تایپ داده‌ای رو از اینجا تغییر بدید. خب ما چند تا تایپ داده‌ای داریم، از جمله نامبر دسیمال هست که اعداد اعشاری هستن، نامبر هول هست که هول نامبر هم بهش میگن، اعداد صحیح، دیت اند تایم، دیت، استرینگ، بولیان، اعداد بولیان، دیفالت و جیوگرافیک رول. اینا گزینه هایی هستن که شما میتونید از اینا استفاده بکنید. هر کدومو که خواستید میتونید بذارید. معمولا که خود نرم افزار تقریبا تا 94% درست تشخیص میده. اگر اشتباه تشخیص داد اینجا میتونید قرار بدید. معمولا توی لاتیتود لانگیتود یک کوچولو بعضی وقتا اشتباه میکنه، ولی تو بقیه موارد دیگه این اوکیه و مشکلی نه. البته که روی دیتاهای ایران و دیتاهای مپ های جدید یه مقداری توی تشخیص اسم شهرها هم دچار مشکل میشه که اونو تو بخش مپینگ کامل در موردش صحبت میکنیم که چجوری بتونیم اینا رو کاملا فیکس بکنیم و بره برامون بشناسه. خب تو بخش اول شما یه رو نامبر، یه رو دارید، رو آیدی دارید. از اینجا هم میتونید تایپش رو تغییر بدید، هم از اینجا هم از اینجا. اینجا نوشته، این بالا نوشته 21 فید و 10194 تا رو داره. پس اینجا میتونید یک نمای کدی از اون تیبل داشته باشید. اگر این منوی کشویی رو باز بکنید میتونید سرچ بکنید اون رابطه ها رو و اون جدولت رو. ببین اگر لاجیکال تیبل که تو ویدیو قبلی در موردش صحبت کردیم که ما دو تا جوین داشتیم، یک بخش ریلیشن بود و یک بخش جوین که خود تابلو بهش میگه فیزیکال جوین، فیزیکال و جوین لاجیکال، در موردش خیلی صحبت کردیم. و تو بخش ریلیشن هم میبینید نوشته اوردر پیپل. من روش کلیک میکنم اینجا میاد و فیلد های پرایمری کیا رو میده که شما میتونید اپراتورش رو عوض کنید، مساوی نباشه، مساوی باشه، مساوی بزرگتر از یه عددی باشه. این مواردیه که اینجا میتونید ازش استفاده کنید. در مورد پرفورمنس آپشن هم که توی ویدیو قبلی کامل در موردش توضیح دادیم. خب من برمیگردم رو جدول اوردرزم. از اینجا هم میتونم انتخاب بکنم برم رو پیپل، مشکلی نداره. از اینجا هم شما سلکت کنید میتونید برید روی جدول پیپل یا جدول اوردرز، فرقی نمیکنه. خب من اینجا میتونم نامش رو، تایپش رو تغییر بدم. من اینجا میتونم تایپش رو تغییر بدم. میام میذارم رو عدد دسیمال. درست شد؟ این میره رو حالت اعداد دسیمال. نگاه کنید، صفر رو کنارش قرار میده، دو تا صفر بعد از اعشار. خب میام میذارم رو حالت استرینگ، فرق نمیکنه. میگم خود نرم افزار تشخیصش درسته تقریبا. بعضی جاها که اشتباه کرد شما میتونید اینجا تایپ داده رو تغییر بدید. البته تو مبحث کانورت هم ما این موضوع رو یاد میگیریم که چجوری بدون اینکه بخوایم ستون رو تغییر بدیم توی فرمول بیایم کانورتی داشته باشیم، ستون رو تغییر بدیم، توی فرمول ازش استفاده بکنیم. شاید نیاز نباشه توی بعضی از پروژه ما بخوایم تایپ داده رو مستقیم عوضش کنیم. خب روی رو آیدی رو نگاه کنید، رو دابل کلیک بکنید اینجا میتونید هرچی خواستید بذارید. من میذارم ردیف فارسی، ببینیم فارسی میشناسه. بله، ردیف فارسی برای من کامل نمایش داد. خب من این منو کشیدش رو میبندم که بزرگتر باشه، یه زن تیبلمون رو میکشیم بالاتر کاملا واضح‌تر باشه که چه کاری داریم انجام میدیم. خب اینجا هست، میتونید کامل ببینید. اسمش رو تغییر دادم، روی یک فلش رو به پایین یا کلیک راست شما آپشن بیشتری رو اون ستون خواهید داشت که آپشنا اولین گزینش رینیمه، دومیش ریست نیمه. مگه اینو بزنم برمیگرده به حالت اولش، ریستش میکنه. پس ما اینجا هم میتونیم از این حالت فلش رو پایین استفاده کنیم که رینیمش کنیم، هم میتونیم که ببریم و ریست نیمش کنیم. اگر رینیمش کردیم خواستید میتونید ریست نیمش کنید به حالت اولش برگرد.
گزینه دوم به صورت معمول کپی ولیوه. شاید شما نیاز باشه که یک ستون محاسباتی ساختید، به یه عددی رسیدید، نیاز دارید که بخشی از دیتاتون رو ببرید تو فایل اکسل قرار بدید. اینجا براتون کپی رو قرار داده که شما میتونید از کپی استفاده کنید. سومین گزینهش هایده. چرا اینو گذاشته؟ خیلی از مواقع ما نیاز نداریم بچه همه ستون ها رو داشته باشیم. یعنی چی؟ یعنی من دارم کار میکنم و چند تا ستون رو نیاز ندارم و این ستون هایی که موجود هست باعث شده که شلوغ بشه و من این اسکرول کردنه برام یه مقداری مشکل ساز. خب من میتونم دو تا ستون رو با هم دیگه سلکت بکنم و هایدشون بکنم. با نگه داشتن شیفت اولی انتخاب کنید. یه دونه مثلا نگاه کنید، من میام اینجا با نگه داشتن شیفت این ستون ها و فیلد های وسط رو براتون سلکت میکنه که میتونید هایدش بکنید. خب من میام رو همین اینجا، میام روی ستون رو آیدی و هایدش میکنم. میگم خب دیگه نیازی من به تو ندارم رو آیدی. رو آیدی از نظر ظاهری توی دیتای من نیست، اما پشت وجود داره. یه زمانی هست تو پروژه یه دفعه شما میگه من اون فیلد رو نیاز داشتم و باید برم اون فیلد رو دوباره بیارم. خب باید چیکارش کنیم؟ باید بریم دوباره دیتا رو بیاریم. خیلی اینجا تو بخش یک چرخ دنده اینجا قرار داده براتون که شما توی این چرخ دنده کلیک میکنید، اینجا شو هیدن فیلدز رو میزنید، تیکش رو تیک دار میشه. بچه نگاه کنید تیک دار میشه. خب اینجا داره به من رو آیدی رو دوباره میده ولی به صورت خاکستری کمرنگ. میگه اگر این فیلد هدفته و میخوای برگردونی، دوباره از آپشن کلیک میکنی و اینجا گزینه آن هاید رو میزنی، برش میگردونی، آن هایدش میکنم. من آن هایدش میکنم. ببینید پس شما هر ستونی بخواید میتونید اینجا تغییرش بدید و به راحتی میتونید تعداد ستوناتون رو کم بکنید که زیاد نخواهید اسکرول کنید و اذیت کننده باشه براتون. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.